استاد عزیز میخواستم بگم که چوا همین برادرای توجیکی که ای مذکوره حج عمره میروند و 130,000 110,000 مثلا نرخی عمره های برادرایی که ای مخشکلا میروند ای اوجا میروند و 72,000 55,000 مثلا ارزون تویست. آخر این وابسته به همون شرکت هایی که مردم میبرد ده. مثلا یه آدمی کمتر ارزان فروش باشد، مثلا ارزان مثلا میرید گاسنیسی ارزان میگیرید، حجای هایی که یک حج کرده آمدن $100,000 است. برای چی؟ برای اینکه آخر ترتگی ساعت جا میگیرد. گاسنیسی 30 روز مثلا شویتسکی استال 3 محل تمامی شویتسکی استال میدونید همین خیلی دارد. گاسنیسی ها لیوکس، یک خانه شنده چند خوابگاه دارد با یک الهیده زاله دارد که از اونجا حرم تماشاگر میشنند. اینو قیمت میشه. یک گاسنیسی دور از حرم 7 کیلومتر دور اتوبوس که میبید آچرت نوبت عذاب و یا ارزان تر خوراکش نیست مثلا همین چیزایی وای میکنه. یا اگه آدم چشمش بسیارتر عبالید حاجی ها میخورد نرخش قیمت، یا آدم کمتر میخورد نرخش ارزان. همین است. یعنی این یگان به عربستان به عرب ها دخل ندارد. حالا بسیار آدم ها فکر میکند که حاجی ها برده حج پول اونجا داده میبید، این پول همون کشوری خودش به صرف میکند. همین اوی کمپانی و همین شرکت ها پول میگیرند. اونا چی هست؟ اونا فقط صرف و خراجات و رسخات دارن برای حاجی ها خدمت میکنن.